این حلنامه سودی الیمنتاشون یکی تا حال یکم بار سپردگی نیست. ای سال 2018 خواستن ای الیمنت سپاری سرکشی میکنه خودش که نازیه 32 ساله پس از طلاق با سه فرزندی نابالغ در خانه اجاره در شهر باختر زندگی میکند. 4 سال است که نمیتواند از شوهرش الیمنت یا کمک پولی بگیرد. شوهر سابق که قرار دادگاه را نادیده گرفته الیمنت نسپرد به 6 ماه زندان محکوم شد. پروکراتورای شهری ده 2-3 بار مراجعت کردیم، سود ده چند بار مراجعت کردم. 6 بار آمد، مقصد قرضای پیشینش هم باید بده، بعدینش هم باید بده. شوهر سابق نازیه بیش از 30,000 سامانی قرضدار است ولی با بهانه بیکاری از پرداخت آن خودداری میکند. کودک‌ها بسیار تنهااند. برای هم بهتر میشد که پدرها خاطر کودکاشون فکر میکردن الیمنتاشون هم میسپاریدن که اما کودک‌ها کمتر عذابشون کمتر میشد. مثل این زن و فرزندانش صدها زن در ختلان منتظر کمک پولی از شوهر سابق هستند که زندگی را تامین کنند ولی پدرها در سپردن این مبلغ مشکلی داشتند. سبحان علی دولتوف بیش از 5 سال است که برای پسرش الیمنت میدهد گاه آن را نمیتواند سری وقت سپارد. خیلی زویس با بیکاری میشه، اینا کار نباشه هم الیمنت سپرده نمیتونه. بخوای شکر خدا کار مینم الیمنت میسپاریم. هست آدمایی که نمیتونن سپاری در حقیقت نمیتونن برای کار نکه ایستاده است یا که در کلخوز کار مینن مبلغش نمیرسه. سازمان‌های جمعیتی در ختلان شکایت آنها را که نمیتوانند الیمنت بگیرند ثبت میکنند و سبب نپرداختن الیمنت را از مردها میپرسند. هستند مردهایی که مثال میگیم که مبلغ ندارن، همون مبلغی پرداخت میشونده را ندارن، اگر که پیدا شد در همون 2 ماه یا 3 ماه میکنن. شخصی که برقصدانه همین مبلغ الیمنت پرداخت نمیکنن از روی قانون طبق ماده 177 کدکس جنایتی میتونن پرونده آغاز نمایند برای نسپردن مبلغ الیمنت. گاه‌ها مردها از پرداخت الیمنت سرکشی میکنند ولی برای رویاندن آن مشکل دیگری مثل نداشتن نکاح رسمی زن و شوهر جای داشته است. بسیارتر زنهای مراجعت میکنن که نکاح رسمی ندارند و آنها میخوان که الیمنت طلب کنند. در این مورد در بسیاری شهادتنامه‌های تولد کودکان نام نسب مادرشان آمده است، یعنی که معین میگردد که پدری همین کودکان معین نیست. در ختلان بیشتر از 31,000 زن از شوهران سابقشان الیمنت میگیرند. 10 مرد در 2 سال اخیر برای پرداخت نکردن الیمنت جزا گرفتند.